به نام خدا و به نام ایران. خانم ها آقایان سلام، من مجید واشقانی با شما خواهم بود. به رک خوش اومدید. دیدن این برنامه برای افراد دارای IQ زیر 100 مناسب نمی باشد. چین یه سبکی رو که مال بروسی هستش وارد کشور کرد، رئیس سبک بود. از این سبک جایی به شما میگه شما صلاحیت این رو دارید که این سبک رو برید آموزش بدید؟ بله. من همونجا هم حتی اعتراض نکردم، نامه بردن این دختر این سرزمینه، برای این سرزمین زحمت کشیده. بچهای شهر ری به هر حال بزن بها دارن. منطقه یکی میاد آقا وشو کار کنه. رئیس جمهور اومد به معاون زنانش گفت این مشکل با تو حل کن. یه مقام سیاسی نمیتونه در ورزش دخالت کنه. منو چجوری محروم کردن از وشو که خبرش هم هنوز نمیگن. خیلی برام عجیبه که هرچی این موضوع رو بیشتر راجبش حرف میزنی بدتر میشه ماجرا. آقا چرا یه ورزشکار با فدراسیون مربوطش باید وارد دادگاه بازی بشه؟ تنها فدراسیون که حاشیه داره ما. مهمان امروز ما، بهتره بگیم مهمانان امروز ما، سرشار از اتفاقاتی که این چند وقته ما شاهدش بودیم. گشتیم در ایران پیداشون نکردیم. در کف استانبول توی استودیوی جدیدمون قرار شد که با هم دیگه صحبت کنیم و کسی نیستن جز خواهران منصوریان. سلام، خوش اومدید. سلام، خسته نباشید. منم سلام و خسته نباشید میگم خدمت شما و بینندگان عزیز. خیلی خوش اومدید. سلام، ممنونم از برنامه خوبتون. خوشحالم که در این برنامه هستم. سلام خدمت مردم ایران. ان شاءالله گفتگو خوب با هم دیگه داشته باشیم. چندین بار قرار شد که با خواهران منصوریان در ایران صحبت کنیم. نمیدونم که قسمت چگونه بود که کار ما رو رسوند به اینجا و ترجیح هم بر اینه که مقدمه چینی نکنیم، یعنی یه دفعه بریم صفحه آخر. یه روز یک فیلمی از دوربین‌های مداربسته پخش میشه، خواهران منصوریان رو میبینیم که همیشه در حال مبارزه در ورزش وشو، بعد میبینیم که یه دفعه حالا یه درگیری توی فدراسیون وشو. درست. نه از اینجا شروع کنیم ببینیم که اون زد و خورد و اون اتفاقایی که توی اون دوربین مداربسته ما دیدیم در پشت صحنه‌اش چی شد؟ خب همه اون شکستن اون دوربینه که جابجایی اون دوربینه رو دیدن، همه اون رو دیدن دوربین مثلا شهربانو منصوریان زد دوربین شکست، ولی اون دل اون ورزشکاری که شکست ندیدن. ورزشکاری که میاد توی ورزشگاهی که باید ورزشکار جماعت بدوه تمرین کنه، حالا عرق بریزه، اونجا میاد ورود پیدا میکنه. من با یکی از دوستان ورود پیدا کردم که اون ورزشکار نبود، با اون گفت شما میتونین برین ولی شما نمیتونین برین. این برای من خیلی سنگین بود. نه بار اول دوم ما این قضیه‌ای که با فدراسیون یه دقیقه صبر کن. دوست تو راه داد ولی تو رو راه نداد. من راه ندادم. گفتم فدراسیون. دوست وشوکار بود؟ وشوکار نبود. خب وشوکار نبود. وشوکار نبود. اومده بود، من گفتم خواهم برم ورزشگاه آزادی یه کاری دارم انجام بدم، یه نامه دارم برم نامه رو بدم، فدراسیون با من زیاد خوب نیست، نامه رو بدم و از اونجا بریم دریاچه بدویم. اون اجازه دادن، اومد تو. من هم اومدم برام تو، گفت که نمیتونی شما برید تو. حتی من فیلمش هم دارم تو گوشیم که بعد فیلم گرفتم، گفتم من یه ورزشکار چطور نمیتونم، پس چرا اون راه دادی؟ گفت اون برای اون هیچ نامه‌ای نزده بودن ولی برای شما نامه زدن. شهربانو میدونستی که احتمال داره که رات ندن؟ من اصلا فکر نمی‌کردم اتفاق بیفته. نه تو میگی ما رابطمون با فدراسیون خوب نبود. حالا تو مراجعه کردی به فدراسیون، فکر میکردی که بری و اونجا یه به هر حال تنشی ایجاد بشه؟ نه اصلا این فکر رو من نمی‌کردم. خب ورزشگاه ما از بچگی، من این ورزشگاه و زمین آزادی رو من دوره آقای ولیزاده که فدراسیون وشو رو آورد و آقای ولیزاده و آماده کردن اینا، من از اون دوره آقای ولیزاده بودم. بعد شما آقای علی نژاد اومد، بعدش صدیقی اومد. من زمانی که کلنگ فدراسیونی میزدن من اونجا بودم، ولی اونجا هنوز ساخته نشد. من خوابگاه بانوان بودم، من از بچگی اونجا بودم. من آرشام اونجا بزرگ شده. بعد یه دفعه بیا توی ورزشگاهی که تو از بچه اونجا سولاخ سنبه‌های اون ورزشگاه رو من بلدم، اگر در راد ندادن بلدم برم از کجا بیام داخل، چون اونجا بزرگ شدم. ولی متاسفانه اصلا فکر نمی‌کردم، چون شما وقتی یه نفر محرومت میکنه
میخوای بری داخل یه نامه بزنی که آقا مثلا آقا چرا من محرومم. بعد اون روز من دیدم محرومم، به الهی گفتم من محروم کردن، تو برو برای من نامه بزن. این رفت من 2 سال محروم کردم. بذار از اینجا بگم که ما شهربانو به حال 40 سال در فدراسیون وشو هست. یه سبکی رو که سبک بروسی بود از چین وارد کشور کرد، به عنوان رئیس سبک بود. کلی زحمت کشید برای این سبک، مسابقه برگزار کرد. اون سبک رو ازش گرفتن تو این 6-7 ماه اخیر. جام جهانی که سهمیه شخصی خودش بود در برزیل به دست آورد و سهمیه رو به کسی نمیدن. در فوتبال اگر سردار آزمون نرفت مسابقه، شخص دیگری رو به جاش بردن. در جام جهانی وشو سهمیه فقط به شخصه، به تیم ملی نیست، یعنی فقط شهربانو منصوری میتونست مسابقه. اونم ازش گرفتن، سبکو گرفتن. 4 سال اینو توضیح کردن. میده یعنی چی؟ شهربانو منصوریان سبک بروسلی رو وارد کرد از چین یه سبکی رو که مال بروسی هستش وارد کشور کرد، رئیس سبک بود. مثلا زیر مجموعه تقریبا 10,000 هنرجو زیر مجموعش داشت که بهشون کمربند میده، برایشون مسابقه برگزار میکنه و حتی میتونه این تیم رو ببره مسابقه. این سبک رو شهربانو رسون به این جایگاه امروز که تقریبا مثلا مستقلش کنم با خودمون فدراسیون بزنیم. این سبک به حال میتونست بعدها در آینده حتی مستقل هم بشه، یعنی وزارت ورزش میتونه مستقلش بکنه. اینو ازش گرفتن. یعنی یه ورزش جدیده یا یک شاخه ای از وشوه؟ من نفهمیدم. یه شاخه ای از وشو ترکیبیه، یعنی مثل کارهای بروسی رو انجام میدن. لانچیکو داره، حرکات نمایشی داره و مبارزه ساندا داره، خب شبیه به کنفو و ساندا و همه اینا داخلش رو تقریبا سبک مبارزه بروسی بود. یعنی ولی سبک جایی به شما اعطا میکنه، یعنی به شما میگه شما صلاحیت این رو دارید که این سبک رو برید آموزش بدید؟ بله. در چین؟ سبک از چین میاد وارد کشور میشه، بعد رئیس فدراسیون وشو تایید میده و اون سبک در وزارتخونه ثبت میشه و حتی با امضای آقای امیر صدیقی که الان ما باهاش درگیر شدیم، اون امضا میکنه و این سبک رو تقدیم میکنه، یعنی تو ایران ثبت میشه اون سبک. حالا اونی که گرفتن جام جهانی هم نذاشتن بره، بعد 4 سال هم محرومش کردن شهربانو رو. یه ورزشکار 4 سال محروم بشه، خب دیگه عمر ورزشی تمومه، مخصوصا شهربانو دیگه 40 سال هم گذرونده و دیگه خیلی میشد دیگه. شهربانو تو از همه بزرگتری؟ بله. بعد من همونجا هم حتی اعتراض نکردم، نامه بردن، نام حتی بیرون یه ورزشکار میتونه بره مثل که مثلا دادگاه بیاد منو محروم کنه، من خواهم دادگاه نامه لایه بنویسم بگم آقا چرا من محرومم، بگن نه تو نمیتونی بیای بالا لایه هم بنویسی. فدراسیون این کارو با من کرد. حالا این از کجا آب خورد؟ از زمانی که ایشون، اینم برمیگرده تقصیر ایشونه، از زمانی که ایشون گفت میخوام بشم رئیس فدراسیون وشو. این از اینجا استارت خورد. ما توی مجمع انتخابات بود، انتخابات سالیانه. تو مجمع معاون وزیر آقای اسفقیان اومد گفت آقا وشو 10 میلیارد پول چی شد؟ یه توضیحات بدید. مالیمون که اونجا مثلا خب دیدیم اخراج شده. مالی که من خب از زمان که وشو کردم این دو نفر تو مالی بود، من میشناختمشون. بعد دیدم نیستن، یه نفر دیگه آقای عزیزی اومد جاش و اونم حالا داشت توضیح میداد، درست توضیح نداد که آقای اسفقیان ناراحت شد، گفت خب چرا واضح توضیح نمیده؟ یه دفعه گفت کسی سوال داره بذاریم برای بعد. من دست گرفتم بالا گفتم بله ما سوال داریم. 10 میلیارد ما نازنین فامیلی چی بود؟ بازدار، خانم بازدار برای مسابقات جهانی به خاطر که 500-600 میلیون پول نبود اعزام نشد. خب این پول الان کجا رفته؟ 10 میلیارد چی بوده؟ 10 میلیارد پول توی فدراسیون وشو. میخوام بگم داستان این 10 میلیارد رو تو بارها راجبش حرف زدی. این 10 میلیارد وارد فدراسیون وشو شده، درسته؟ بله. خب وارد 10 میلیارد پول توی فدراسیون وشو بوده، بعد الان نیست. این 10 میلیارد کجا خرج شده؟ یعنی اون فاکتوری که خرج شده اینا ندارن که حالا کجا رفته. حالا من یه سوال دارم، آیا یک بازیکن وشو اختیار این رو داره که بگه مثلا یه پولی وارد فدراسیون شده، بعد به من جواب سوال بدید که پس بدید این پول کجاست؟ هیچ کدوم از ورزشکارا اجازه نداره بیاد مثلا حرفه بزنه به جز اینکه نماینده ورزشکارا باشه. من تو مجمع نماینده کل ورزشکارا بودم تو مجمع. با رأی تمام وشوکارها
من میرن انتخاب توی شدم. سامانه یه نفر رو به عنوان نماینده انتخاب میکنن در مجمع. من شهربانو منصوریان نماینده ورزشکاران اون مجمع بودم و اجازه داشت حرف بزنه، بگه آقای 10 میلیارد کجاست. حق رأی هم داشتم من. مثلا اون اومد صحبت کرد که این پول کجاست، هیچکی جواب نداد. این فرداش یه استوری گذاشت که آقا این پول کجاست. 10 میلیارد از کجا اومده بود؟ ببین از بودجه فدراسیون وشو از حسابش 10 میلیارد کمتر بود، یعنی چیزی که بود فاکتور نبود بابتش. اون 10 میلیارد هزینه شده و پولی نبود براش. شعبان فقط گفت اون 10 میلیارد کجاست؟ چرا به خاطر این 10 میلیارد میتونست 10 تا ورزشکار بفرستیم مسابقه، چون ما سهمیه داشتیم مسابقه جهانی بریم. مثلا اسم نازنین بازار تو مسابقه خونده شد ولی کسی تو زمین نبود. چرا؟ چون ما از ایران پول نداشتیم این ورزشکار رو بفرستیم مسابقه. شعبان فقط به عنوان نماینده ورزشکارا که رأی بهش داده بودن تو مجمع یه کلام گفت آقا این 10 میلیارد اگر بود الان 2 تا ورزشکار بیشتر میرفت مسابقه. این لجها و این اتفاقات محرومیت ها از اونجا شروع شد و شهربانو بابت یک استوری گذاشتن 2 سال محروم. یعنی 4 سال بود که بعدش اومدن گفتن که آقا 2 سالش بخشیدن و شد 2 سال. و الان پس شهربانو منصوریان یه سوال کرد به عنوان نماینده وشوکارها، گفتش که این 10 میلیارد چی شده؟ درست دارم میگم؟ و جوابی بهش داده نشد. 4 سالم محروم شد. 4 سال محروم شد. حالا 4 سال محروم شدم. از اینجا میدونی از کیا ناراحت شدم؟ از اونایی که رأس ورزشن. ببین یه آدم عادی نبود که محروم شده باشه. هیچ یادم نه اون موقع من دوربین شکسته بودم، نه رفته بودم جایی دعوا کنم، نه چیزی، هیچ کار نکرده بودم. ولی یه ورزشکار 4 سال محروم که شدن و یه عده خوشحال شدن، یه عده هم ناراحت شدن. اونایی که دوستم بودن ناراحت شدن، اونایی که دشمنم بودن خوشحال شدن. و اینا هیچکی نیامد از وزارت ورزش. من هر روز توی وزارت ورزش بودم، پیش معاون چیز رفتم، معاون خود وزارت رفتم و اونجا صحبت کردم، پیش دفتر آقای اسبقیان رفتم، دفتر حراست رفتم، بارها و بارها رفتم گفتم آقا جریان اینجوریه، من محروم شدم، من یه بازیکن تیم ملی ام، بارها پرچم جمهوری اسلامی تو کشورهای دیگه بردم بالا، نذاشتم. من شده خدا سرش آسیب دیدم، نذاشتم پرچم دوم بشه بیاد پایین‌تر وایس. با آسیبم جنگیدم، پرچم رفته بالا. من رکورد دارم توی ایران، 6 تا طلای جهان دارم، 5 تا طلای آسیا دارم، 5 تا طلای جام جهانی دارم، رکورد دارم. برای اینا سالها زحمت کشیدم. بعد چطور هیچ یادش الان نیست؟ بعد هر جام که میرفتم میگم برو آشتی کن. اینا میدونی این ولی سفارش میکنن. آخرین بار که رفتم پیشش همین آقای معاون چیز بود، حراست، گفت که خانم منصور من میگم برو، خواهرت آشتی کرد، تو هم برو آشتی کن. گفتم خواهرت منظورش کی بود؟ منظور سهیل رفت گفت که منو ببخشید، گفتن یه نامه بنویس که تو فضا مجازی پخش کن. اونم دوست داشت ورزش، اومد گفت آقا منو ببخشید اشتباه کردم دیگه. نه سهیلا مگه چیزی گفته بود که محروم شده؟ اونم استوری منو لاک کرده بود. نه استوری هم کرده بود. فقط استوری من استوری کرده بود، 1 سال محرومش کردن. اومد رفت گفت ببخشید من اصلا حواسم نه، اومدم این پست گذاشته شهربانو گفت استوری کن، نگاه نکردم چیه. به سهیلا نگفتی چرا منو فروختی؟ ببین چون میدونم عاشق ورزششه. خب. شما نمیدونی، مثل که من الان شما رو مثال میزنم. نه بحثتون نشد با هم، مثلا بگی سهیلا چرا پشت سر من در نیومدی؟ نه چون من دوست داشتم که سهیلا اون موقع که این اتفاق افتاد اون محروم شد، من خیلی ناراحت شدم، گفتم خب اشتباه من بود. من نبود اونو وارد این بازی می‌کردم. بهش گفتم استوری کن، اونم حالا استوری کرد. حالا رفته منظرت خواهی کرده، بازم خوشحال شدم. گفتم بهش مثل که شما رو یه دفعه 40-50 ساله توی صدا سیمای ایران داری زحمت میکشی، یه روز داری میری صدا سیما دم در ورودی راد نده، میخوام آقا من اینجا بزرگ شدم، شدی که شدی بفرما. بعد شما چقدر ناراحت میشید؟ خیلی. من اینجوری مثال میزنم برای شما، با من اینجوری رفتم. بعد اینا اومدن وزیر گرفته، معاون وزیر گرفته، هیچ کدوم اینا نیومدن بگن آقا مگه میشه این دختر این سرزمینه، برای این سرزمین زحمت کشیده، برای این سرزمین مدال آورده، بعد یه دفعه راش ندید، بعد یه نفر 2 سال محرومش کنید، بعد یه نفر نیومد پشت من بگه آقا من وزیر یه کمی ناراحتم که آقا چرا نیومدی بگی شهربانو منصوریان چرا با 2 سال محروم شد، ورزشکار که این همه مدال گرفته. من هیچ وقت تصمیم نگرفتم از کشور برم، خدا سر شاهده. برای اولین بار زمانی که اتفاق افتاد دوربینا شکست و من تو سالن مسابقه راه ندادن، اولین بارم اومدم برم تو سالن، یه بچه اینقدی جلو منو گرفت
که هر روز میبرم گفت استاد شما اسطوره من، یعنی عکس بگیرم با خنده که شما نمیتونم راه بدم تو. بعد من اونجا خیلی عصبی شدم، گفتم اینه بزنم اونی که سالها باهات عکس میگرفت بهت گفت تو نمیتونی بری. استاد میکرد برای من میدوید، آب میورد، لثمه میورد، هوگومو میورد، دم در گذاشته بودنش، گفتم وایس اینجا شهربانو منصوریان اومد تو راش نده. اومد با خنده به استاد شما راه نمیدن تو. من گفتم راه نده اینجا وایس. من اینجا ببین اومدم میتونستم من همونجوری میتونستم برم داخل سالن و نذارم مسابقه برگزار بشه، میرفتم داخل سالن. یعنی چی میتونستم برم داخل سالن نذارم؟ میتونستم برم داخل سالن بگم آقا چرا، یعنی بریم اونجا دعوا کنم. ندی با میستادم اونجا گفتم آقا بچه من راه نده. با میستادم سالن، وقتی من تو سالن بودم که 500 نفرم میمدن که نمیتونستم منو بکنم بیرون. میتونستم غیر که یه حکم میدادن قضایی، مثلا میمد دادستان حکم میداد، یعنی یه نفر دستمن، یعنی یه نفره 500 تا رو میزنی. حالا بحث زدن نیست، بحث این که زدن نیست. بعضی جا من تو یه سالونی میرفتم وای میستادم که اگه درسته 20-40 تا ورزشکار اونجا بود، 10 تاش به خاطر من اومده ورزشکار شده تو سالن مونده، 10 تاش با من خوب نبودن، اون گوشه وایسادن طرفداری فدراسیونی می‌کردن که یه پله بیام بالاتر. اینکه اینا کاری نمی‌کردن که من هول بدم یه پله برم بالاتر بیان جا منو بگیرن، اینا دنبال من له کنن بیان جا من وایسن. شهربانو نامه در واقع رسمی وجود داشت که شما از این به بعد محروم هستی؟ بله نامه زده بودن، نامه رسمی از فدراسیون ووشو. حتی این نامه اینجوریه که خب من میدونم که منم محروم کردن، اطلاع رسانیش نمیکنن اصلا. نه تو چرا محروم شدی؟ منم با همین اتفاقات اخیر این توی آخری تو واقعیتش بذار من این جریان خودم هم بگم که شهربانو واقعیتش خب میرفتن فدراسیون ورزشگاه آزادی راش نمیدادن، از نرده میومد مینداختنش بیرون، از اون ور میومد هر دری میومد نمیذاشتن رئیس فدراسیون ووشو رو ببینه. ببین بارها اومده 6 ماه میاد دم دفتر رئیس فدراسیون راش نمیدن تو و نمیتونه رئیس فدراسیون ببینه. آخرین بار من اومدم اونجا گفتم که آقا من چون استفاده دادم از سرمربیگری تیم ملی سر یه مسائلی، اصلا اومدم بیرون. وقتی خواهرام هم محروم کردن من کلا کشیدم بیرون و خیلی ورود نزدم تا اینکه رفتم فدراسیون ووشو رو ببینم، بگم که آقا من به عنوان کمیته فنی اجازه دادم وارد سالن مسابقه بشم و من نامه دارم که عضو کمیته فنی ام، میتونم بیام تو جلسات، میتونم بیام توی مسابقات رو ببینم، حتی برنامه‌ریزی و آنالیز بکنم برای ورزشکارا. من رام ندادن تو. منی که سرمربی اون تیم بودم، منی که تازه با 2 ماه از سرمربیگری خودم استفاده اومدم بیرون، رام ندادن جلوی شاگردای من با طور خیلی بد، مثل که بگن گم شو برو بیرون و منو انداختم بیرون. اینجا بود که شهربانو ناراحت شد. تو میگی که من به عنوان سرمربی استعفا دادم، 2 ماه بعد پس تو دیگه سرمربی نبودی دیگه. نه اومد به عنوان مثلا بیاد کمیته فنی بود. من از سرمربیگری اومدم بیرون برای اینکه دیگه با فدراسیون ووشو کاری نداشته باشم، ولی با ورزشکارا، با مربی اون تیم، با کمیته فنی اصلا کلا مبحث جداست. میتونم نظارت کنم در تمرینات فلانی بهشون کمک بکنم، فیلمای بازیکن‌های چینی رو ببینم، آنالیز کنم، به مربی و سرمربی کمک بکنم و فقط اینکه هر روز با فدراسیون ووشو در ارتباط باشم و خودم نخواستم و اومدم بیرون. ولی روز مسابقه انتخابی تیم ملی من اجازه دارم وارد سالن بشم، من راه ندادن. به دستور رئیس فدراسیون من راه ندادن تو و من انداختم بیرون. اینجا بود شهربانو گفت ببین تو نمیذاری من برم حقمو بگیرم، نمیذاری من برم با رئیس حرف بزنم، این من جلوشو میگرفتم دیگه. برای اینکه تو می‌خواستی رئیس فدراسیون بشی. یه روزی به حال ما تصمیم گرفتیم که می‌خواستیم یه کلمه به رئیس فدراسیون گفتیم آقا من میام کاندید میشم و رخصتشم میگیرم، با اجازه میخوام تلاشمو بکنم. چون ما میدونستیم ایشون دیگه سال دیگه نه تایید میشه نه میتونه بیاد رئیس فدراسیون بشه. کی؟ هم این فردی که الان هست یا اصلا نمیتونست بیاد، چون خیلی اتفاقا زمانی که ایشون اومده توی ووشو اینقدر اتفاقای بد افتاده، اینقدر حاشیه‌ای بد داشته که اصلا مطمئن بودم که این دیگه تایید نمیشه و خودش هم میدونست و ما چون میدونستیم ایشون تایید نمیشه، ایشون رفت بهش گفت به من کمک کنید. بهش گفتم آقا رخصت من میخوام کاندید بشم. از اون روز با ما خیلی بد شد. از اون روز خلاصه خیلی باحال. خب ببین الان شد موضوع 2 تا. آیا این تنش با فدراسیون از اینجایی شروع شد که الهه گفت من میخوام رئیس فدراسیون بشم یا از جریان 10 میلیارد شروع شد؟
دوتاش ما هم. ببینید این که دوتاش 10 دست رو میلیارد به هم. از قبل بود. 10 میلیارد از قبل بود. اول شروع شد، بعد استعفای من شروع شد که استعفا دادم، بعد محرومیت شهربانو، بعد دیگه نذاشتنی که بریم فدراسیون وشو دیدار کنیم. چرا سبکمون گرفتید؟ چرا خب سبک ما با هم دیگه بودیم. سبک گرفتید، چرا جام جهانی نمیفرستیش مسابقه؟ ببینید جام جهانی الان از هر کسی بپرسی از سردار آزمون بپرس جام جهانی چقدر سخت بود حضور نداشتی. ما هم خیلی سخته برام 4 سال یک بار اصلا برگزار زمانی که اینجور شد اومدن یکی تو خود فدراسیون توی فدراسیون وشو در شد و ما گفت که خواهران من چون دوستتون دارم عاشقتونم، خیلی آدم خوبه، خود جزو آدمایی است که همین الان هم کارمند فدراسیونه. گفت میخوان گوش خواهران منصوریان ببر، حواستون به خودتون باشه، من نمیتونم بهتون بگم. و این اتفاق افتاد. به نظرت میرسه به خاطر اینکه شما اونجا قلدر شده بودید؟ ببین اگه توی وشو الان از همه مثلا شماره رو برداریم که نترسن، یعنی یه جایی دعوتشون کنی، هیچ کدومشون نمیان میگن شعبان و منصوریان بد بود. توی وشو من کاپیتان تیم ملی بودم، به درد همه خوردم، هوا همه رو داشتم، کم و زیاد. مثلا بازیکن مال تالو بود، یه رشته دیگه خط میخورد، من میرفتم پیش رئیس میگفتم آقا گناه داره، چرا نمیخوایم ببرینش؟ مثلا میگه اینقدر کم، میگفتم آقا من کمک میکنم، اسپانسر میارم، پول اوکی میکنم، اعزامش ببرید. نه اینکه خط میخورد به دلایل فنی خط میخورد؟ نه به دلیل مالی مثلا خط میخورد. من میمدم چیز میکردم، خوابگاه وشو رو من اومدم کمکش کردم که این خوابگاه بازسازی شد. من همه بچه‌ام در جریان بودن که همه گفتن چرا مثلا این اتاق مال ما بود، اتاق رو برداشتی، سالنش کردیم. میمدیم یه هزینه خونه ما بود. مبل فدراسیون وشو من برده بودم. می‌خرید میورد نذاشون جا، تلویزیون میورد تلویزیون برای فدراسیون وشو من می‌خریدم. میرفتم تبلیغات میگم چرا خونه من شاید خونم مبل ندارم، رو زمین میشناسم، ولی توی وشو مبل می‌خریدم میوردم. تلویزیون می‌خریدیم. بچه‌ها هستن 0 تا 100 فیس فدراسیون رو عوض کردیم. بعد من به درد وشو می‌خوردم. بعد یه دفعه فقط به خاطر یه حرف اینا اومدن با ما اینجوری شدن و همه اومدن این ناراحت شدن که آقا مثلا دوربین شکست. آقا دوربین شعبان و منصوریان شکست. نمیان ببینن آقا دوربین چرا شکست؟ شما اون موقع که مدال رو می‌گرفتیم نگاه نمی‌کردیم، فقط دوربین رو نگاه کردیم. بعد یه نفر نیومد و من انتظار داشتم وزیر ورزش بیاد بگه آقا چی شده که اینقدر یه ورزشکار به یه جایی برسه که بیاد مثلا بزنه دوربین بشکنه؟ خب از کجا اتفاق افتاده؟ رقم خورده. هیچکی نیومد. یعنی از طرف وزارت، حراست، کسی هیچکی نیومد پیگیری کنه که آره که آقا چه اتفاقی افتاده، بیاد مثلا مشکل حل. از قبلش میدونستن نیومدن و بعدش هم میدونستن نیومدن. و من اینجا بود که به خیلی همیشه ناراحت میشدم، میگفتن فلان ورزشکار رفت. چرا ول کرد؟ من میگم شاید یه داسه اون مثل ما نبوده قلدر باشه وایس حقش دفاع کنه، اون نتونسته ول کرد رفته. من الان فهمیدم که بارها چند بار به تو گفتم من دیگه میخوام از کشور برم توی کشور دیگه، توی کشور دیگه وایسم مربیگری کنم، توی کشور دیگه وایسم. من خداحافظی نمیکنم. من آدمیم که تا 50 سال دیگه میتونم مسابقه بدم. همین الانش هر کی تو ایران هست تو وشو بیاد با من مسابقه بده اگه تونست منو بزنه. من نمیگم من سنم 40 سالمه، بیاد اگه من تونست بزنم. واقعا همین الانش هم همینجوری. نه همین الانش هم اینجوری. بیار آقا هر کی اومد همین الان. من استوری هم گذاشتم، یه پست گذاشتم چند روز پیش، گفتم هر کی توی وشو راست میگه میتونه منو بزنه، علیاره وشو کارا. من کاری رشته دیگه ندادم، تکواندو آقا بحثش فرق میکنه، رشته دیگه بحثش فرق میکنه، تکنیکش، ولی وشو رو میگم که خودم توش بزرگ شدم. هر کی میاد علیاره. الهه میتونه بزنه؟ نه الهه نمیتونه. الهه بزرگترم شاید نمیتونه بیاد. سهیلا میتونه بزنه. دو تای با هم شاید بیان میتونن یه حرکتی بزنن. واقعا بیخیا. من یه هفته اصلا من این میدونه تو مربی تیم ملی بودی، خب من تمرین نمی‌کردم موقع انتخابی اینا با الهه و سهیلا 24 ساعت تمرین می‌کردم برای انتخابی. من سمیرون بودم، هدف پا می‌شدم گفتن صبح مسابقه می‌مدم انتخابی می‌دادم، نفر اول می‌شدم، فیکس می‌شدم میرم. خب یعنی تو اصلا در مسابقات شکست نخوردی؟ اصلا تمرین نمی‌کردم، مسابقه می‌دادم. من 6 تا طلا دارم. خب میدونم شکست اصلا نخوردی؟ نه 6 تا طلا دارم. شکست آره شده که در شکست دیگه. کشور اسلامی پاش شکست. چی زده؟ من بازیکنی که 10 بار بردمش، یعنی تو مسابقات همیشه رو سرکوی سومیه یا سوم مشترک اونجا.
فقط به خاطر اینکه خب پام شکست، شبم ACL زانوم آسیب دید. بعد اینا گفتن، همه گفتن، دکترها گفتن آقا نمیخواد بری. من شبش تا صبح توی فیزیوتراپی بودم، از درد نمیتونستم بخوابم. بعد صبح خود اونم نمیتون نزد، از ضربا خودم پا میزدم، خودم میخوردم زمین، میبادم کشتی بگیرم، خودم میخوردم زمین. اونم خودم نتونستم رو پا خودم وایسم، چون پام 3 قسمت پام شکسته بود. ولی بازم رفتم سوم شدم. حالا هر کی دیگه بود اونم نمیتونست بشه. لبنان یه مش خورد اینجاش، رفت استعفا داد کلا. با پای شکسته سوم شدی؟ بله. باریکلا. حالا همچی ورزشکار، حالا من واقعا دارم میگم برای اولی باره میمونم چند روز دیگه، چون کشورم الان من میخواستم برم سمت صبح تو خونه بینم گفتم کجا میخوام برم. اینجا رفتم ایران. اسپانیا؟ نه، من تو ایران گفتم یه جا کمک میخوام بکنم بعدش برم. یادت توی بندر عباس، سمت بندر عباس، چون من آتش نشانم. از اینجا برگشتم میرم اونجا، جنگ که تموم شد از کشور میرم. جنگ اون که تموم شد میخوای بری بندر عباس چیکار کنی؟ میرم اونجا کمک رسانی. من چیزم دیگه آتش نشانم. میرم اونجا وای میستم چند روز کمک میکنم. ان شاءالله به امید خدا جنگ که تموم شد از ایران میرم برای همیشه. میرم توی کشور دیگه، قدرمو بدونم، اینکه بدونم مسابقه بدم اونجا. هیچ وقت دوست نداشتم برم ولی میدارم میرم. ببین شهربانو، قدرمو بدونن یعنی چی؟ قدر ای که ببین الان رئیس تویی، چون اصلا نمیذاری الهه هم حرف بزنه. کلا در خواهران منصوریان رئیس تویی، درسته؟ نه حدودا هممون هستیم رئیس. نه رئیس کیه به هر حال؟ کی فکر میکنه؟ همیشه این فکر میکرد، ما عمل میکردیم. این دفعه من فکر کردم، اینا اومدن کمک من، آسیب دیدم. برعکس. خب یعنی چی از ایران برم برای چی؟ که تو میگی من بگم برم یه جایی که قدرمو بدونن. خب میرم یه جایی که من نمیتونم. الان به من میگن اجازه نده تو ورزشگاه بریم. من وزارت بخوام برم اجازه ندارم. توی سالون برم شکسته به نظر من. سالون برم مسابقه، من میخوام برم پیست 2 بدوم. خب من برم الان ورودی رام نمیده ورزشگاه آزادی. پس الان از اینجا تصمیم گرفتم برم توی کشور دیگه. همونجا پس اینجوری بهت بگم، تو در واقع بهتره بگی کل وزارت ورزش با من الان تو تنش و مشکله. خانم محمدی قبل، خانم محمدی الان ما خانوما نیست، زنان. من خانم محمدی رو قبلا میرفتم دم در، سری میرفتم تو. از زمانی که فهمید من با فدراسیون بدم، اینا میترسن وارد مثلا چیز بشه با من خوب بشن. چرا؟ چون مثلا آقای علی نژاد قبلا معاون بوده دیگه توی وزارت، الان شده دبیر کمیته ملی المپیک. دوباره ممکنه این صندلی جابجا میشه، یا میترسن دوباره این بیاد مثلا وزیر بشه. خانم محمدی دیگه چون اون موقع با من خوب بوده، همه منو داشته، الان دیگه نیست، نباشه. میترسن از این صندلی بازی، میترسن. میخوام از الهه بپرسم، به خاطر اینکه الهه منطقی جواب بدم. نه، الهه دوست داشته که رئیس فدراسیون بشه دیگه، درسته؟ پس تو کار مدیریت در ورزش رو دوست داشتی. فکر کن شهربانو منصوریان خواهر تو نیست، تو رئیس فدراسیونی و شهربانو منصوریان به عنوان یک به هر حال نخبه وشو بیاد به تو بگه که آقا این پول اینجا بوده، این پول چی شده، تو باید به من حساب کتاب پس بدی. ببین میخوام ببینم واقعا توی همچین اجازه‌ای رو میدی؟ میگم یه فدراسیون وشو یا هر فدراسیونی معروفیتش به ورزشکاراش، یعنی اسپانسرها میان سمت این فدراسیون و به لحاظ خبری موقعیتی خب ورزشکاری که معروف باشه من سعی میکنم اول حفظش بکنم اگه به عنوان رئیس بودم. و در حال این ورزشکار میتونه آورده هم موقعیتی مالی برای خود اون فدراسیون باشه و خبری. خب خیلی مهم. وقتی بازی‌های خانم‌ها پخش میشه، تنها فضایی که میتونه من رشته من رو معروف بکنه، مردم بیان و در رشته من و بچه‌هاشون سرمایه‌گذاری بکنن و بیارن تو رشته. پس یکی مثل شهربانو منصوریان که همه میگن خب ما می‌خوایم وشوکار بشیم به خاطر شهربانو منصوریان، اگه من رئیس فدراسیون بودم پس نگهش می‌داشتم و جوابم میدادم. چرا؟ چون که میومدم گفتم 10 میلیارد چی شده چی نشده و میگفتم حالا ما تو جیب من نیست، مالی مشکل داشته، یا مثلا اینجا هزینه شده برمیگرده فلان، یا
من که قول میدم آقا من خودم پول رو برگردونم، حتی اگه نشد از جیب خودم میذارم تو فدراسیون. سعی میکردم شهربانی ایران رو قانع بکنم، چرا که ایشون رسانه داره و به هر حال نمیاد به همه میگه، میاد اطلاع رسانی میکنه و ما نیازه که همه چی رو دوستانه تو خود فدراسیون وشو خودمون حل بکنیم. من اینجوری دیدم برای این دید. و به هر حال شهربانو حالا فقط اون دوربینه رو که بذاریم به کنار، به اتفاقی که افتاد، ببین چندین بار من خودم شاهد بودم رفته فدراسیون وشو بگه آقا چرا منو محروم کردی، راش ندادم تو. در کل من میگم اگر ورزشگاهی نباشه رئیسی نیست، اگر رئیسی ورزشگاهی نباشه قهرمانی نباشه فدراسیون تشکیل نمیشه. باید قطع ورزشکارا و قهرمانا رو داشت. آره میدونم. ببین تو الان احساس میکنم که چون خودت ورزشکاری الان از پیووی اون ورزشکاره داری نگاه میکنی، درست هم هستا. یعنی من میگم این باید در یه تعاملی بین وزارتخونه، بین فدراسیون، بین ورزشکار، این مثلثه در واقع باید با همدیگه توی یک تعاملی حل بشه. بدون مدیر ورزشی که نمیشه، بدون ورزشکار هم نمیشه. اما اگر یه مدیر ورزشی بگه آقا من اجازه نمیدم شما به عنوان یه ورزشکار در کار من دخالت کنی، کما این که تو به عنوان یه ورزشکار آیا به یه مدیر ورزشی اجازه میدی که در کار تو دخالت بکنه؟ خب این حرفی که شما می‌زنید واقعا درست میگید، کار سختیه. رئیسی بیاد مثلا به هر حال حرف ورزشکار رو گوش بده، ولی در کل ببین ما برگردیم به اینجا که یه ورزشکار بوده 6 تا طلای جهانی داشته و مدال آور بوده، سبک داشته، کمک فدراسیون وشو کرده تو کارهای مارکتینگش، بازاریابیش و کمک کرده به فدراسیون وشو. حالا آدمی هستش مطالبه گره، یعنی تنها چیز شهربانی بدیش برای رئیسی که بتونه باش کار بکنه آدمی هست که مطالبه گر و حق نه تنها برای خودش، برای ورزشکارهای دیگه هم میخواد. برای اگه مثلا تخت خودش بهترین تخت براش بذارن میگن نه پس بقیه اول بقیه داشته باشن بعد خود من. همچین ورزشکار رو خب به هر حال سخته باش کار کردن، اینو من میدونم. برای رئیس فدراسیون هم سخت بود برای با شهربانو کار کردن که اینقدر همه چی رو میخواست، مطالبه میکرد برای ورزشکارا، برای خودش، برای تیم ملی. ولی یه ذره باش بد تا کردن دیگه. من بودم اینجوری تا نمیکردم، خارج از اینکه خواهرم هست. کما که ببین من در کشورهای اسلامی شهربانو منصوریان خط زدم. من سرمربی بودم، گفتم آقا شهربانو پاش شکسته نبریمش. خود رئیس فدراسیون گفت نه شهربانو رو ببریم. همین رئیس فدراسیونی که الان با هم دعوا داری؟ بله الان ازش مسابقه شهربانو داره. من صداشو پلی کردم در اینستاگرام. من گفتم آقا چون همه رو انداخته بودن گردن من، شهربانو چرا سوم شده، پاش شکسته، الان اصلا مقصر شما بردیش. من پلی کردم گفتم ببین اون موقع که شهربانو به قول معروف بزن بهادر قهرمان جهان بود، یه هفته از قهرمان جهان اومده بود، طلای جهانی گرفتن، همه رو برده بود. به شهربانو گفتن خود رئیس فدراسیون گفت آقا شهربانو پاش شکستن طلا میگیره و بردنش. نفر دیگه جایگزین داشتم ببرم. گفتم من میگم خواهر خودم خط میزنم. گفت دیگه تایم هم نبود. این گفت من خط بزن. فدراسیون گفت تایمی نداری. چرا تایم میتونستن عوض بکنن؟ میتونستن ولی میتونستن. مدیر چیز پول یه داده بود، گفتید که نمیتونه ورزشکار دیگه مثلا عوض بشه، بلیط سوخت میشه و ما نمیتونیم داره بلیط بگیریم. هزینه بر بود. خب نه نمیگه اون سهمیه مال ورزشکاره، مال کشور اسلامی فرق میکنه. کشور اسلامی به کشور دوره بازی مسابقهش میتونه سهمیه جام جهانی نمیتونن به شخصی بدن، ولی در کشور اسلامی به تیم ایران داشت میرفت میتونستن نفر عوض کنن. میخوام اینو بگم که من شده به عنوان مربی خواهر خودم خط زدم. پس الان حرفایی که میخوام بزنم حرفایی نیست که دارم طرفداری خواهر خودم میکنم. طرفداری کسی رو میکنم که 6 تا طلای جهانی پشت سر هم داره. ببین اصلا در نبوغ شهربانو منصوریان در وشو هیچ شکی نیست. حالا اینی که تو میگی مطالبه گره، یه ذره میخوام رک با هم دیگه حرف بزنیم. تو میگی قدر منو ندونستن. خیلی هم میگن که شهربانو منصوریان در واقع خواهران منصوریان چیزی هم نبوده که بخوان و به دست نیارن، یعنی کلی امکانات دولتی و غیر دولتی و اینا هم در اختیارشون گذاشتن در تمام طول این سالها. من نمیدونم از شهرداری گرفتن، از فدراسیون گرفتن، نمیدونم باشگاه ورزشی درست کردن، خیلی از امکاناتی که کسی می‌خواست هیچکی نیورده دو دستی اینا رو به ما بده. ما خودمون رفتیم، خب مثلا شهرداری الان میاد مزایده میذاره، یه مکانی داره، اصلا همین
مخروبه. آره خیلی ها میگن شما همه جا رسیدین، شما مثلا حکومتی هستین فلانی، حالا هرچی. آقا یه مکانیه گذاشتن مزایده، 50 نفر شرکت کردن، شهربانو منصوریان شرکت، من دلشو داشتم زدم 1 میلیارد، ایشون دلشو نداشته بگه آقا 1 میلیارد در میاره. من ورزشکارم، میدونم توی یه باشگاه از صفر بده دستمونا، ما خواهرها ورزش که مثلا سالونی بده دست ما اصلا پرنده توش پر نزنه، ما بلد اینجوری پرش کنیم و این کار انجام دادیم. چند تا باشگاه داری؟ ما الان ما 3 تا حدود 4-5 تا باشگاه داریم. کجا؟ شهرری داریم دیگه براتون بگم، نیاوران داریم، قائم داریم، اندرزگو داریم، حتی چند تاش هم ملکای شخصیه. مثلا در شهر ری ببین ما یه زمینی که اصلا مال دولت بود، ماده 27 همه میتونن شرکت بکنن، زمین از دولت 15 ساله گرفتیم ساختمان ساختیم. آقا ساختمانی که ساخته شد 20 میلیارد هزینه شد، اون ساختمان ساخته شد. این 20 میلیارد از کجا بود؟ 20 میلیارد خب ببین ما یه تایم ما واقعیت بگم دیگه همه میدونن که در ایران قهرمان دنیا بشی 500 میلیون جایزش، اصلا پول نمیده. من در چین لژیونر بودم، سوئیلی در چین لژیونر بازیکن می‌بردیم از اینجا، ایجنت بودیم، ورزشکارا رو قرارداد می‌بستیم. خیلی ورزشکارا که دارن تو مسابقه دارن میدن، ما هماهنگ کردیم در اروپا، در چین، در کشورهای دیگه به عنوان ورزشکار معرفی شدن و ایجنتشون بودیم. به هر حال من یادم یه زمانی از چین می‌خواستم وارد کشور بشم، به خدا پلیس منو گرفت، گفت هم پول چجوری داری میاری تو کشور؟ چی من قراردادامو نشون دادم که گفتم آقا این مثلا این پولا رو می‌خواستم چین بمونم، همونجا باشگاه بزنم، آوردم تو کشور خودم و سرمایه‌گذاری کردم. من چرا رفتم شهر ری باشگاه زدم؟ من 2 تا باشگاه در شهر ری جنوب شهر دارم، در منطقه 8 دارم، در منطقه 4 دارم. خب میتونستم همه رو منطقه 1 بزنم، ولی منطقه 1 2 تا مجموعه 3 تا مجموعه دارم، بقیه‌اش رفتم جاهای مختلف زدم. من در زادگاه هم سمیرون باشگاه زدم. خب منطقه 1 آقا کی میاد وشو به کار کنه؟ حالا یه نفر اتفاقا باهوشی. حالا اگه ببین بچهای شهر ری به هر حال بزن بها دارن، منطقه 1 کی میاد آقا وشو کار کنه؟ مالیه دیگه، نه مالیه دیگه برای مالیمون. کلاسای بدنسازی و اینا هم هست. بله بدنسازی داریم. بدنسازی داریم. ما اندرزگو فقط متخصص فقط رزمیه وشوست. نیاورانمون فقط بدنسازی و ورزش. رزمی هم کنارش. هر کدوم یه جوره. شهر کشتی رو ما داریم. ما کشتی در سال 99 قبل کرونا وزیر ورزش ما باشگاه ما رو افتتاح کرد در اونجا، یه باشگاه خیلی خوب که هر امکانات که یه کشتیگی یا یه وشوکار داشت نیازش بشه اونجا هست. ببین من میگم این امکانات رو باید به شما میدادن و من برای همین گفتم، من گفتم تو در نبوغ تو در وشو هیچ شکی نیست، تو 6 تا مدال طلا داری، این کار هر کسی نیست. تو ورزش وشو رو برای در حوزه بانوان خواهران منصوریان برند شما برای خیلی از جوونا که میتونستن برن شیشه بکشن اومدن وشوکار شدن، اصلا 100% که شما همینقدر تأثیر گذارید. ولی من میگم که آیا این مطالبه گری تو به گونه ای نیست که بگن خب پس خواهران منصوریان دیگه ولکن وشو نیستن، یعنی میگن آقا صاحب وشو ماییم چون ما بیشترین مدال ها رو آوردیم، چون برند شدیم. درسته؟ ما درسته خیلی از ورزشکارا هستن همین اتفاقی که سرما الان افتاد محرومش کردن رفتن. آقای محسن احمدی، آقای جعفری، اینا همه میگم اساتید هست. آقای نوروزی که همین الانش رفته یه رشته دیگه و الان سرمربیه، ولی توی وشوی ما همین اتفاق براش افتاد، بس ما رفت. آقا من سرم درد نمیکنه ولش کن، نمیخوام من اینجا. حسین اجاقی چرا رفت؟ ببین خدا یه جا کوچیک رو ازش گرفت، یه جا بزرگتر بهش داد. حسین اجاقی اومد ثبت نام کنه برای ریاست فدراسیون وشو، خب آقای علی نژاد اجازه نداد و درگیر نشد. آقا خداحافظ شما رفت. شهربانو منصوریان وای میسه. من آدم نیستم که آقا بگم حقمو بگیرن بگم نه ولش کن، من وای میسم میجنگم. نه دیگه تو الان میگه منم که میخوام برم. خب الان یعنی دیگه فهمیدم که خسته شدم. وقتی خسته شدم ببین من اصلا هیچ چه نمیتونم. من همین الان میدونه من خونم سمیرومه، خونه که زندگی میکنم، باغم سمیرومه، زندگیم کل سرمایه‌ام شهرستان. یه شهرستان که حالا مثلا روی پونز باید بگردی پیداش کنی، همونجا. و نیومدم اینجا تهران سرمایه گذاری کنم و اونجا دارم زندگی میکنم. حتی باشگاه ورزشی من همونجاست، باشگاه تختی الان هم بدنسازی هم رزمی مال منه توی سمیرو، باشگاه اونجا.
ولی الان چرا الان میگم باید برم؟ من سمیرو نمیتونستم ول کنم بیام تهران، ولی الان به این نگاه میکنم که برم توی کشور پناهندشم، برم تو اون کشور بازی کنم. فقط میتونم بازی کنم، مسابقه بدم. یه چیزی رو هم نگیره نمیتونی مسابقه بدی. فکر میکنی مثلا تو اگه بری توی کشوری پناهندشی چه اتفاقی برات میفته شهربانو؟ میتونم مسابقه بدم. همین به خاطر که میتونی فقط مسابقه بدی. عشقش ورزشه. خب نه، پس ببین تو میگی که من یه جایی حرفت با یه جای حرفت نمیخونه. میگی که من باعث شدم که با پای شکسته پرچم کشورمون ببرم بالا. درست. ولی الان میگی نه، من حاضرم پناهنده بشم ولی برم مسابقه بدم. این دیگه با اون در تناقضه. آقا من وطن دوست دارم دیگه، عشق خب. وطن بودم دیگه. خب. 40 سال برای وطن پرچم، آقا پرچم تاب دادم، بالاتر پرچم‌ها دیگه بوده. دمت گرم. خیلی اصلا بحثی نبود توش که. نیست. حالا بعد 40 سال اومدم میبینم توی وطنی 40 سال دارم زحمت میکشم که حالا هیچ کی یادش نی. آقا پرچم تو دادی بر خودت، تو تموم شده. مسابقه دادی بر خودت دادی، مدال آورده بر خودت دادی. الان نه، هیچی میدم آقا حقمو دارم دفاع میکنم. یه عادی بزرگ نمیاد، یه بزرگ بیاد وسط بگه آقا مسعود چته. آره اون که 100% اگر باید از یه یکی به ناراحتی میگه خب مسئله بذار تو رو من حل کنه. الان اگه وطن برام مهم نبود نمیمدم بگم جنگ تموم شه برم. جنگ تموم شه ما میستم کمک هموطنم میکنم. جنگ تموم بشه، جنگ که تموم شد میرم. ببین این که تو برای مملکتت افتخار آوردی، 100% که الان یک نفر در قبال اون باید بیاد، همونی که تو میگی بزرگتر، باید بیاد مسئله تو رو با فدراسیون وشو حل کنه. اصلا در این شکی نیست. ولی اینم که تو بگی که خب حالا کسی نیست حل کنه، باشه منم میرم پناهنده میشم. من میگم این شکل راه حل هست یا نه؟ تو این راه حل میبینی یا نه؟ بچه هایی که همین گونه بهشون رسیدگی نشد رفتن پناهنده شدن، آیا عاقبت بهتری داشتن؟ دیگه دیدن که اینجا مثلا دیگه جایگاه پلای پشت سرشون دیگه آقا هیچ پلی نیست که کمکش کنه، ولکن رفتن. حالا هر کدومشون، همین آقا خانم چیز میگه جایگاهش بده، الان داره مسابقهش میده، هتلشو دارن، زندگیشو دارن. به نظر من اشتباهه پناهندگی. تو چی فکر میکنی؟ من میگم نه، من میگم با وایسه به حال پناهندگی راه حلی نیست که بخوای بگی. حالا میدونی من چرا اومدم ترکیه؟ پناهنده بشم. من امروز اومدم ترکیه. من یه نفر از کانادا اومده همینجا، فردا باش قرار دارم که برم بشینم باش صحبت کنم که بحث کانادا برای من اوکی کنه، اونجا مسابقه بدم، کارمند اینجا منیجر من بشه. من برم اونجا مسابقات، حالا مسابقات رینگی، ولی به نام ایران بازی کنم، اصلا برو به ایران هر چی باشه بازی نه کنم. برای کی بازی کنی؟ به نام ایران بازی کنی؟ اون بگه برای ایران بگه برای ایران بازی کنم، بگه منیجرمون بگه برای کشور مثلا لبنان بازی کنم، میگم چش برای لبنان بازی کنم. ایران که نمیخواد دیگه. من کسی که 4 سال من محروم کردن، وزیر ورزش نایمه بگه آقا خانم من چرا 4 سال محروم؟ موقعی دوربین که نشکسته بود، دوربین شکسته بود. وقتی من محروم شدم دوربین نشکسته، من فقط مطالبه گر شدم. گفتم آقا 10 میلیارد پول کجاست؟ فقط همین رو گفتم. میشه به خاطر یه آقا فلان فدراسیون که 10 میلیارد پول نیست یه نفر بیاین 2 سال محروم کنیم بعد هیچی اتفاقی هم نیفته؟ بعد این همه برم وزارت بیام پیش اون پیش این پیش راست، هیچ کیش کار نکنه. آقای واشقانی اصلا ما درگیری ما برای مسابقه سهیلا نبود. همه رسانه‌ها بیانیه‌ای که فدراسیون وشو زد گفت چون خواهرش باخته اومدن دعوا. اصلا سهیل بازی ما شروعش نذاشتن ما بریم تو سالن، من رفتم بالا دعوا کردم. اصلا کاری به سهیلا نداشتیم. من دیدم این هول دادن اینشونه. من روی بچه‌ها حساسم. این آقا دم هول نداد، گفتم برو بیرون، در اینجوری بستم رو. بله. خب غیر این زمانی که اصلا من رفتم. من به سهیلا وقتی بخشیدن 1 هفته قبل مسابقه بود بخشیدنش. ما می‌دونستیم می‌بازه. بهش گفتیم سهیلا تو تمرین درستی نداشتی. اینا اگه می‌خواستن ببخشنت 2 ماه 3 ماه زودتر که تو تمرین بکنی. کنم به من قول دادن 1 هفته مسابقه دیرتر برگزار کنم. آقا 2 هفته من سرمربی بودم. آقا 2 هفته چجور میشه یه ورزشکاری که الان تمریناتش سازگاری ساختاریه، تو سرعت نرفته، تو توان نرفته، بیارش مسابقه بدی؟ بعد بهش وزنم کم میشه. من بهش گفتم نره، گفتم آقا گوش تو رو میبرن. بهشم بارها گفتم، اینا میدونن، شاهدم دارم. بارها گفتم گوش تو رو میبرن، نرو. چون با ما بدن نمیشه آقا، با ما بد باشن تو رو ببخشن. سهیل مسیحیان قهرمان جهان 70 کیلو مسابقه داده، چین هم برده. الان کادر فنی برده 60 کیلو بازی کرده. خب معلومه میوازه. 60 کیلو 30 کیلو تو چرا یه ورزشکار از 10 کیلو بیارش پایین مسابقه بده؟ اصلا اشتباه بود. کادر فنی اشتباه. تو این جلسات کادر فنی منو راه نمیدادن. ببینی یه چیزی برام حل نمیشه الهه. نمیتونم بفهمم که آیا چرا باید تمامیت ورزش با خواهران منصوریان بد باشن؟ چرا تمامیت ورزش با علی دایی بدن؟ مردم دوستش دارن.
ولی با یه دعوتش کردن در جام جهانی، حقش نبود که مثلا فدراسیون فوتبالی نامه بزنه علی دایی رو با افتخار تو جایگاه ویژه بدونه. حالا همین خواهرم منصوریان، ببخشید من حرفو میذارم، حالا به لطف مردم که بزرگ شدن، معروف شدن، یه ذره رسانه دستشونه، یه ذره مردم به حال رؤسایی که فدراسیون گوشه هستن اینو نمیخوان. آخه نه ببین، شما که در واقع در تنش خاصی با وزارت ورزش نبودید که. شما میگید ما فقط یک سوال کردیم، من میگم اون یک سوال این حجم از کینه رو میتونه ایجاد بکنه. آره میتونه بکنه. من میگم یه جای پازل انگار به هم دیگه نمیخوره. یعنی مثلا اگر من نمیدونم و شاید اگه ما مثلا با فدراسیون صحبت بکنیم، فدراسیون بگه آقا شما ندیدید که در چندین سال خواهران منصوریان اینجا چه پوستی از ما کندن، مثلا در تمام کارها دخالت کردن، نمیدونم الان میگم درسته؟ من حرف اونا میدونی چی هست؟ من 6 ماه قبلش اومدم از فدراسیون وشو با فدراسیون هم اوکی بودم، یعنی با صدیقی اوکی بودم و از 6 ماه قبلش من اینقدر مدرک پیش حفاظت بردم، اطلاعات بردم، پیش حراست وزارت ورزش بردم، پیش همین بردم، پیش معاون چیز که بردم، حالا اسمشو نمیارم، معاون وزیر که بردم، سریع گفت که مدارک چی بود؟ این همه مدارک دید اصلا تعجب که گفت فلانی رو خبر کنید. آقای متدین مال چی الان گزینش گفت متدین خبر کنید، یه نفر از مالی آورد، یه نفر از حراست مال بودجه و اینا اینجور چیزا اونو آورد، 4-5 نفر رو سر میز گفت اصلا یه چیزای خانم منصور نشون من داده مدارک اینا رو یه بررسی کنید اینجوریه. خود کار داشت رفت اون ور سر میز چیکار، ما نشستیم اینا رو گفتن درست، همینا درست. گفتم این همه مدارک. الان فدراسیون نمیدونست که من با ایشون وارد زاویه شدم و دارم میرم مدارک ببرم و قبلش تنشه ایجاد شده بود هم سر این که گفته بود، ولی نه آنچنانی. من قبلش مدارک بردم که آقا این جریان اینجوریه، این رئیس اینجوریه، این مدارک داره، این اتفاق افتاده، خیلی اتفاق. الان پرونده میگم که اینقدر پرونده. همم میمدن به من میگفتن یه نفر داره سفارشی نمیکنه، خودت خراب نکن، برو. این پرونده تخلفات بوده. خب که به من گفتم برو، یه نفر سفارش ایشونو میکنه و برات بد میشه و اون نفرم باعث شد که الان وزارت با ما بد باشه. اگه وزارتی با ما بده از ایشون. مثلا آقای دنیا مالی تا حالا نخواسته شما رو ببینه؟ اصلا دنیا مالی فقط من تنها حرفی که دیدم یکی بچه‌ها آقای صدیقی رو خواست، جلسه بوده برای اعزام همین ناگویا نم کجا برای مسابقه. آقای صدیقی خواسته بودن با تیمی که رفته بودن، میگم نیم ساعت اول با آقای صدیقی برگشته بود گفتید آقا چیکار کردی که اینا این ورزشکار از کوره در اومده با دوربین بشکنه، چه اتفاقی افتاده؟ فقط اینو به اون گفته بود، یعنی به من حالا نخواسته بگه آقا چه اتفاقی افتاد. خانم منصور با رئیس جمهور هم صحبت کردید؟ من با رئیس جمهور صحبت کردم. چی شد؟ هم با رئیس جمهور که صحبت کردم سر استعفای الهه بود. گفتم آقا الهه استعفا داده، ما هنوز با فدراسیون چه مشکلی نداشتیم، گفتن الهه استعفا داده، از شما میخواین که بزرگی کنین که الهه برگردونید. همون روزش فوری سرمربی رو عوض کردن و آقای علی نژاد به من گفت که رئیس جمهور برای ما تصمیم میگیره که ما چیکار کنیم. ما یه ارگان دولتی هستیم، نیمه دولتی هستیم که رئیس جمهور اصلا نمیتونه تو کار ما دخالت کنه، اصلا به رئیس جمهور هیچ ربطی نداره. عیناً این حرف به من زد. عیناً آقای علی نژاد این حرف گفت رئیس جمهور به رئیس جمهور هیچ ربطی نداره که تو رفتی از او خواستی. بعد دیدیم درست میگه، اصلا به رئیس جمهور ربط نداشت، اصلا رئیس جمهور بدبخت نتونست کاری کنه. رئیس جمهور اومد به معاون زنانش گفت این مشکل با تو حل کن، گفت الهه منصوریان دوباره برگرده به تیم ملی، سر تیم ملی برگرده. کی گفت؟ رئیس جمهور. ببین چی شد. نه ببین این قانون که وجود داره، یه مقام سیاسی نمیتونه در ورزش دخالت کنه، درسته؟ ولی اینکه به هر حال به عنوان تو میگی اون بزرگتره، باز من دنبال اون بزرگتره میگردم. بزرگتر اومد. ببین اصل قضیه من اینه که تو به عنوان یه قهرمان وقتی صحبت از پناهندگی میکنی من تن و بدنم میلرزه. من چه میدونم، من نمیدونم فدراسیون وشو اصلا کجای دنیا هست، یعنی آدرسشو بلد نیستم، ولی وقتی یه قهرمان صحبت از این میکنه که من برم پناهندشم، من تن و بدنم میلرزه. که من قبلا تن و بدنم میلرزه، الان نه، الان هر روز بهش فکر میکنم، هر روز. یعنی بیدار میشم، میخوابم، بلند میشم، بارها به اینا گفتم میان فکر کنم اجازه دیگه ندارم من بیام ایران.
شما میان ترکیه منو ببینید، این میگه نه ما بیاین ترکیه تو رو ببینید چیکار. میگم حال جون خودتون حداقل بیاین ترکیه یه جا قرار بزنید نزدیک منو ببینید، چون من میدونم که وقت پناهنده بشی اجازه نداری برگردی تا 5 سال به کشورت. درسته دیگه؟ بله. یه تحقیقاتی کردم. من به کجا رسیدم که به این فکر کردم. شعبان منصوریان که میخواد بره یه کشور یه نفر کنارش نباشه نمیره. من یه نفر یه خواهر کنار من نباشه چون انگلیسی بلد نیستم نمیرم. میگم آقا من میترسم گم بشم. اتفاقا برام افتاده. با مادرم رفتم ایتالیا. تو ایتالیا ای گفت که یه نفر که پروازش مثل پرواز توئه اون نشونه کو برو. ما این رفت دستشویی پشت سرش رفتیم دستشویی، این رفت قهوه بخوره پشت سرش رفت. این هم هیکل من هیکل درش مروش، این هم ترسیدی بودی. خود آفتابم خوردم تو صحرا داشتم کار میکردم کارگری اینا، آفتابم خورده بودم تو باغم داشتم کار میکردم سیاهم شده بودم. ایرانی بود؟ نه خارجی بود. آها. منو گرفتن تو فرودگاه، منو گرفتن اومدن گرفتن و دستبند و بعضی اومدن گفتم آقا فارسی اینترنت بدید من براتون توضیح بدم چرا. میگم شاکی شوی داد میزه میگم من رفتم فلانجا دستشویی همش دنبال پشت سر منه. ترسیدی بی فکر کنم من مثلا دوزی چیزی هم. بعدش گفتم نه ایشون بلیتش مثل بلیت منه، دارم میرم اون گیتی که ایشون میره من دنبالش دارم گیت پیدا کنم. نمیدونم گیت 22 چند دست کجا برم. گفتی کی هستی؟ آره بعد گوشیمو بردم گفتم من فیمسم، عکسامو نشون دادم قهرمان جهانم اینا، بعد دیگه ولم کرد. و خودشون اومدن ما رو بردن سر اون گیت که قرار بود برم پرواز کنم. خب تو این غربت چجوری میخوای بری پناهنده شی؟ خب میرم اونجا آخه من میگم ببین من که میگم مثلا چنین چون برخوردی بچه‌م الان با- گذاشتم کلاس انگلیسی آرشام یه خب. چیزایی یاد گرفته، دارم رو حساب اون دارم میرم. میگم اون بلد باشه کمکم کن. یه بچه 7 ساله اون کمک خودت چی؟ مدالات چی؟ من هیچ دیگه. وقت مدال که براشون مهم نی. میگم دوربین دیدین شکست. خب دوربین دیدین همه دیدین. ببین اون که آقا ببین دیدین راجع به آقا اون دیدین یه صحبت کنیم. ورزشکار ندیدین؟ خب راجع به اون صحبت میکنیم. یعنی همین الان دوباره اون اتفاق بیفته میری دوربینو من میشکنی؟ 1000 بار برگردم همون کارو میکنم. 1000 بار. یعنی برگردم بگن نه همه تقصیر همه میگفتن آقا تقصیر افتاد گردن تو دوربینش کنی. آقا تقصیر بیفته گردن من. الهی گفت اشتباه کردی چیکار داشت به دوربین؟ گفتم من برگردم 1000 بار عقب همون کارو میکنم. همون کاری که کردم. چرا؟ چون من دیگه با ببین چه بلایی سر یه ورزشکار آوردن که اصلا جنون گرفته. ببین اصلا اعصابش خورد شده. میری یه ورزشکار میبینه میگه آقا میخوام برم یه نامه بزنم که آقا من حتی میخوام نامه بزنم منو ببخش آقا ببخش غلط کردم میخوام برگردم بوشو غلط کردم دیگه نامه میخوام بنویسم اجازه نمیدم برم تو نامه رو بزنم. خب معلومه آدم یه دفعه جنون میگیره. آقا این چه معمای پیچیده‌ایه مگه میشه هم چیزی که آقا این شده دیگه. دم در ورودی من 110 آوردم صورت جلسه کردم. الهی دم چرا در حل ورودی نمیشه؟ صورت جلسه کردم پلیس آوردم گفتم آقای پلیس خواستم برم دادگاه شکایت کنم شکایتم کردم. رفتم دادگاه گفتم پلیس آقا این نمیذارم برم صورت جلسه کن. نوشت که آقا فدراسیون وشو اجازه نداده نامه زده اینجا اینام حراسه اجازه نمیدن شهربانو منصوریان قهرمان وشو جهان وارد ورزشگاه بشه نامش الان دست من. چرا الهی حل نمیشه؟ وشو دیگه الان بزرگتر نداره. بزرگتراش مثل توحید اسدیان انداختن بیرون. توحید اسدی من چرا یه اون پیرمردی یه پیرمردی که سالها برای کتاب وشو زحمت کشیده. شبان نمیذارم من حرف همین بزنم. آره برای همینه میگم پرچم افتاده دستش. درشترم هست. خب کمرم آره میزنه. توی دست نه کتاب نمیشه در مورد وشو. سبک تو آورده سبک از چین بوده ایشونم. انداختنش بیرون سبکش هم گرفتن. حسین اجاقی نیست. استاد ملکی دارای سبک نیست در وشو. ببین یعنی چی سبکشو گرفت؟ مگه نمیگه این سبک به نام من ثبت شده؟ چند تا سبک تو ایران خب 20 میدونم سبک وشو مگه داره. کسی میتونه اینو از تو بگیره؟ آره دیگه. تو فدراسیون تنها کسیه که میتونه بگیره. یعنی قانون رو داره که میتونه بگیره. خب و خب الان اون سبک بروسلی رو گرفتن؟ دادم به یه ورزشکار دیگه که دادم به این نفر که اصلا نمیدونه تا حالا بلوچستان فکر می‌کنم مربی اونجاست. بعد خب وقتی بزرگتر نباشه کسی هم نیست بیاد ورزشکارا رو بشونه. خدا بیامرزه ولیزاده. خدا آشتی رحمتش. بده. اوشون بزرگ وشو بود. آی ولیزاده. خیلی زحمت کشید وشو به اینجا برسه که بیفته دستی آدمی که دیگه خرابش کنه. هم حسین اجاقی اولین کسی بود چینو بود. قهرمانه الان رئیس سازمان ورزش شهرداری تهران. چقدر موفق چقدر خوب. مدیری که می‌خواست بیاد وشو و توی وشو نذاشتن. ازش ولی اونجا واقعا داره تقریبا 120 مجموعه ورزشی داره میچرخونه. شما بزرگترای وشویید؟
نه بزرگتر آقای احمدی. آقای احمدی کسیه نه که توی نمیخوام متواضعانه جواب بدی. میتونی بگی بله بزرگتر وشو الان ماییم. آره الان حساب کنی توی بوشه که پر افتخارترین باشی ماییم، ولی قبل ما بودن که بنده خدا رو مثل ما انداختن بیرون. مثلا محسن احمدی رفت بلغارستان، سرمربی بلغارستان شد، هم توی ساندا هم توی تالو. ما نداریم که هم توی ساندا مدال داره هم توی تالو، فقط به خاطری که استوری گذاشت برای آقای متدین، گفت من رأیم توی چیز به آقای متدینه، اومدن حذفش کردن از تیم ملی. نامم زدم بلغارستان، گفتم ایشون آقای استیفان هم هست، آقای استیفان ایشون آقای محسن احمدی نباید اونجا کار کنه. اومد خونه نشین شد، همیشه میشه بلند میشه میگه اینا نون منو بریدن، خدا ازشون نگذره. خانومش یه خانوم داره که قهرمان جهان، خانومش خود محسن هم قهرمان جهان، 2 تا زن شوهرن که وشوکار بودن با هم ازدواج کردن. فقط بری اسم وشو بیاد میگه خدا ازشون نگذره که ما نون ما رو بریدن. یعنی حتی اونا هم هستن که نونشون بریده شده ولی هیچ دعوایی نکردن، هیچ بحثی هم نکردن. الهی به نظرت مثلا شهربانو چقدر دیگه میتونه مبارزه کنه حرفه‌ای؟ شهربانو رینگی فکر میکنم تا 10 سال دیگه میتونه بازی بکنه. یعنی تا 50 سالگی میتونه مبارزه کنه. دلم جوونه. دلت که جوونه. نه دلت جوونه. واقعا فکر میکنی مثلا بدنت جواب میده؟ آره. من میگه همین الان آقا میام مسابقه قطعا شبا مثل قبل شاید نباشه ولی الان بازیکن بیاد منو مثلا بزنه آقا همین الان پشت همین تلویزیونه بابا همینجا بیا مبارزه کنیم من 3 بار میزنم. زبونی آره. زبونی نه بابا الان اینجا دمپایی. ولی نه ببین این که من دارم میگم یک بد سلیقگی، حتی نمیگم کج سلیقگی، راجع به برخورد با تو اتفاق افتاده. مطمئناً هم تو این وسط یه تقصیراتی هم تو داری دیگه. ما که یک طرفه نمیخوایم قضیه رو بازش کنیم، اما به هر حال تو ورزشکاری، 6 تا مدال آوردی، این نبوغی که داری نبوغ خاصیه، این برندی که خواهران منصوریان درست کردن، باید به هر حال یک جوری با شما این قضیه حل میشد. یه بد سلیقگی باعث شده که حل نشه. ولی من دارم میگم راه پناهندگی هم قضیه رو برای تو حل نمیکنه، یعنی قضیه رو بدتر میکنه. الهه شهربانو قضیه بدتر میشه. نه خود دیگه نیستم که حالا بدتر بشه، من که دیگه تو ایران نیستم به هر چی میخواد بد بشه دیگه. وقتی الان دیگه بدتر که دیگه نمیشه که. نه تو حاضری که در واقع یک کتاب قشنگی که شهربانو منصوریان، یک کتاب ورزشی، زندگی شهربانو منصوریان، چند صفحه آخرش که مهمترین صفحاتشه با تلخی تموم بشه، این که تو بری زیر پرچم یک کشور دیگه در واقع مبارزه کنی؟ میدونم این خواسته تو نیستا. من میگم اون چند صفحه آخر رو حاضری که اون 100 صفحه رو ما بخونیم با مدال‌های خواهران منصوریان و به محض اینکه می‌خوایم نتیجه بگیریم ببینیم تو زیر یه پرچم یک کشور دیگه. آره اصلا خیلی سخته. تو اومدی سالها پول بیت المال خوردی، بیت المال غذا شده توی ورزشگاه آزادی من خوردم، صبحونم خوردم، چند سال 30 سال توی وشو من از بیت المال خوردم، رفتم مسابقه دادم، الان یه درخت شده، یه درخت الان میخواد ثمر بده، الان میتونم آموزش بدم، میتونم مربیگری کنم، 100% میتونم 10 تا شهربانو منصوریان دیگه بسازم. بله. ولی میان یه دفعه چیکار میکنن؟ 2 سال من محروم میکنن. مسابقه که سهمم بوده، حقم بوده، رفتم جنگیدم، سهمیه گرفتم، نذارم برم. خب تو ورزشگاهی توش بزرگ شدم، ورزشگاه آزادی که توش بزرگ شدم، من میدونم کجا الان چشم بسته میتونم روشن کنم ماشین رو، میدونم کجا چاله داره، کجاش دست انداز داره. بعد تو اونجا من راه نده. سهیلا نظرش چیه؟ سهیلا که کلا دیگه ورزش گذاشت کنار، یعنی کلا دیگه نمیخواد ورزش بکنه. چرا؟ دیگه خسته شدم. دیگه واقعیتش سهیلا تنها کسی بود که در قهرمان جهان چین برد. یعنی ما نداشتیم توی قهرمان جهان
کسی چینی‌ها رو برده باشه. سهیلا برد. خسته سهیلا- چی شده؟ ببین سهیلا یه تصمیم اشتباهی کادر فنی گرفت، از 70 کیلو برده 60 کیلو، یه رژیم خیلی بد و الان 60 کیلو رسید، حتی زیر وزن اومد و تغذیه نامناسب، رژیمی که بهش داده بودن اصلا نظارت اونم روی بازیش میبرد. رژیماش نبود. اگه گذاشته بودن مثلا اینکه یک از ما رفتی بودیم تو. کوچ خیلی مهمه. نه اصلا بحث این نه چرا خیلی مهمه. کوچ یعنی چی؟ یعنی مثل که آقای قلعه‌نویی بازی داشت، قلعه‌نویی رو بیام کوچ نمیشه. باز تیم دیگه رهبری نداره دیگه. مثلا این تصمیم‌های اشتباهی کادر فنی گرفت، گفت هیچ کی کوچ نشینه. کوچ نشین. مثل اونه که بازیکنی ست خواهر همیشه بالا سرش بوده توی مسابقات مدیریتش، پا بزن چپ بزن. من یه بازی تازه عمل کرده بودم با یه بازیکن، عمل کردیم ما 7-0 بودیم، بعد یه باخت میدادیم، اونم باخت من بود. گفتن آقا تو بازی نکن بذار یه باخت بدیم. گفتم من برام سعی کنم مثلا توی وزن من باخت بدیم، من بازی میکنم. عملی کرده بودم، رودام تازه اومده بودم، گوشو 60 کیلو شده بودم، اومدم 56 بازی کردم. راند دیگه رفتم یه دونه بکیک خوردم، بعد اصلا دیگه هیچ جا ندیدم، بخیام باز شد. همین الان پارگی بخیه دارم. بعد هیچ جا دیگه ندیدم، فقط یه چی گوش دادم، چشامو بستم، سویده گفت فقط پا عقب بزن، شهرمونو پا عقب. من پا عقب مینداختم، میخورد، میگفت خب 2 امتیاز گرفت. هیچ جا نمیدیدن. دوباره میگفتم پا عقب، اون میدید. و الان تگ راست بزن، تگ راست میزدم. هر چی اون میگه من هیچ جا نمیدیدم. هر چی که سویلا بیرون میگه من میزدم. یعنی اگه میگو اگه رو هوام بود میگفت من میزدم. بازی به برد. اینه که در وشو 2 دقیقه است، ثانیه امتیاز رد و بدل میشه. مثل والیبال دیزی پوان بلافاصله. در والیبال 5 نفر میشینن و یکیش آنالیزور، یکیش مثلا میگه چیکار کنیم، یکی میگه بازیکن این عوض بکنیم. سرمربی تو اوج عصبانیت پوان دسته برمیگرده به یکی نگاه میکنه، آرامش بهش میده. یعنی کوچ و خیلی مهمه. در ورزش ما سر بازی سهیلا گفتن هیچکس کوچ هم نباید بشینه، یعنی همه سکوت بکنن مسابقه برگزار بشه. نمیشه. ببینید چرا مگه میشه یه بازیکن مربی نداره؟ اصلا قانون خودشون میسازن، درا رو بستن، گفتن که هیچ کس نیاد تو، حتی کادر فنی در دنیا چنین اتفاقی افتاد؟ اصلا نمی‌سم چیز. من آقای بیرانوند یه دونه وکیل داشت، وکیل رو فرستاد برای ما بیایم بریم همین روزی که ما رو محروم کرد. راش ندادن تو. گفتم وکیل اینجا وکیل چیه؟ بعد اومد گفت که آقا من 2 کلمه میگم میرم بیرون. طبق من آیین‌نامه شما رو حفظم، خوندم. آیین‌نامه نشسته خوندم. گفت طبق ماده 22 قانون یا شما حق ندارین ایشون 2 سال محروم کنید. طبق قانون نمچه استیناف باید مثلا نامه نم چی باشه؟ بهشون گفت ما اینا رو قبول نداریم، ما حکم خودمونه. ایشون 2 سال محروم. گفت خورچروش حسابی. ولی که رفت. گفت بابا اینجا خنده بازاره. من چجوری محروم کردن از وشو که خبرش هم هنوز نمیگن. یعنی من اولین بار دارم با برنامه شما میدم. یه نامه برای من اومد توی واتس، بله و خلاصه خوندم، نوشت تازه حضورم نداشتم تو برنامه. یه 2 تا قانون گذاشته بودن، نوشته بودن طبق قانون ما میتونیم شما رو موقت محروم بکنیم بدون اینکه جلسه کمیته انضباطی برگزار بشه و شما رو بخوایم. یعنی منو حتی نخواسته بودن. ببین ما درگیری ما اتفاقی افتاد، من هیچ کاره بودم. من فقط اومدم جدا بکنم و آسیب دیدم. چاقو خوردم. به حال حالا اونجا گفتن خودزنی بوده، در صورتی که اصلا دادگاهی تشکیل نشده، هنوز خبری نیومده، هنوز کسی به قول پزشک خانمی هم هیچی تایید نکرد. توی میره یه بیانیه شتاب زده. اون دست چاقو خورد نه؟ من هم دستم خورده بود هم سرم خورده بود و پزشک خانمی تایید کرد. حالا من اولین بارم میگم پزشک خانمی تایید کرده. بعد شما میای بدونی که پزشک خانمی باشه یه چیزی آره برخورد کرد. نه دست که معلوم بود دیگه. پاره شده بود و خون میومد و تو اومدی جدا کنی. من اومدم جدا بکنم. این اتفاق افتاد، بعد تازه من محروم شدم. چرا آخه؟ من که عضو کمیته فنی فدراسیون بودم، راه ندادیم تو سالن. گفتم چرا راه ندادیم بیرون؟ من انداختیم بیرون. بعد این دعوا میکنه، من میام جدا میکنم، من چاقو میخورم. اصلا اینکه هیچ جدا. ما فیلم داریم. زمانی که آقای صدیقی فرار کرد ما فیلم داریم. بعد کل اونجا رو فیلم گرفتیم. اینا اومدن عکس رهبر زدن شکوندن، عکس قاسم سلیمانی هم زدن شکوندن، انداختن رو کف زمین، گفتن شعبان منصور عکس قاسم سلیمانی و رهبر زده شکونده. حالا ما قبلش فیلم داریم. این فیلم‌ها رو بردیم اطلاعات نشون دادیم. دادگاه نشون دادیم. اصلا اطلاعات بردیم که این درست معلومه صحنه‌سازی. خود بچه‌ها اطلاع ما میدونیم که آقا شما آدمایی نیستین که با عکس رهبری کار بکنید. اینا خودشون ببین چقدر آدمای عقده‌این می‌خواستن برای ما صحنه‌سازی کنن
با مثلا با عکس رهبر بیان یه دفعه مثلا بگن این زدن عکس رهبر. خیلی برام عجیبه که هرچی این موضوع رو در واقع بیشتر راجبش حرف میزنی بدتر میشه ماجرا. بعد مثلا شعبان منصوریان جزو آدماییه که مثلا من 3 بار من بودم، بچهای کشتی بود و اینا، هممون رفتیم بیت رهبری، بارها 2-3 بار من رفتم اونجا. بعد من بیام مثلا عکس آقا رو بزنم بشونم، مثلا این میاد میچرخه اصلا توی تخیلا. برگردی گذشته منم نگاه کنی، 10 تا گذشته قبل منم نگاه کنم، من یه بابایی دارم جانبازه، بعد میام این کارو بکنم. سهیلا تو سهیلا که اینجا نیست، ببخشید. الهه تو فکر میکنی راه حل چیه؟ یه کسی که بتونه این مسئله رو حلش کنه. فقط وزیر ورزش میتونه این مشکل حل بکنه. آقای دنیامالی باید حلش کنه. به نظر منم باید حلش کنه. یا اینکه صبر بکنیم دادگاه رای بده و اون وقت همه چی روشن میشه برای همه. این دو تا گزینه. آقا چرا یه ورزشکار با فدراسیون مربوطش باید وارد دادگاه و دادگاه بازی بشه؟ فکر کنیم وارد دادگاه و دادگاه بازی شد، شما هم پرونده رو بردید، نه اون برد. پس چی میشه؟ مثلا ما میخوایم خواهران منصوریان رو از دست بدهیم یا نه خواهران منصوریان تو این پرونده برنده بشن؟ آخه چرا باید یه همچین اتفاقی بیفته تو ورزش شما؟ فدراسیون‌های دیگه هم این گونه هستن؟ نه اینقدر دیگه. نه تنها فدراسیون که حاشیه داره ما. چرا؟ همون بزرگتر مدیر قوی نداره. چرا قبلا چرا ما درگیر نبودیم؟ چرا دوره آقای ولیزاده ما درگیر نبودیم؟ دوره آقای ولیزاده هم مسابقه بیشتر میرفتیم، هم بعد ولیزاده آقای علی نژاد بود، ایشون هم همینجور مسابقه میرفتیم میمدیم. بعدش ایشون اومد، از زمانی که ایشون اومد درگیری شروع شد. نه فقط ما، 1000 نفر دیگه. حالا من نمیدونم جاش اینجوری حرفی بزنم. در 2023 در ماکائو یه اتفاقی افتاد. شبکه تلویزیون هم نشون داد. چند تا ورزشکار آقا رفتن مشروب خوردن و در تلویزیون هم نشون داد. ببین 5 تا پسر بودن که 3 تاشون تقریبا 19 سالشون بود. اولین سفر خارجیشون بود. یک مدیر، یک سرپرست، یک کسی که اونجا مدیر هست باید مدیر باشه که این بچه‌ها آینده ورزششون خراب شد دیگه. در حال محروم شدن، 4 سال محروم شدن و از ورزش دیگه رفتن. هر کدومشون بعد یکیش به قول معروف بدبخت شد دیگه، وقتی محروم شد دیگه نه کاری نه شغلی رفت. میخوام بگم که اون مدیر در زمان همین رئیس الان اتفاق افتاد. 5 ورزشکار از وشو رفتن بیرون، 5 تا واقعا نخبه بودن. سر اینکه به هر رفتن یه فضایی اولین بار بود کشور خارجی می‌دیدن، رفتن تو اون فضای کسی نبود مدیریتشون بکنه، اتفاق براشون افتاد. چقدر از این ورزشکار سوزوندن ما داشتیم. چقدر مادرایی بودن که بچه‌هاشون اومد تو تیم ملی بوشو به خاطر بیپولی و خلاصه فدراسیون پول نداشت اعزام بکنه خط زد. چقدر ورزشکارا بودن که خانواده دیگه سرمایه‌گذاری نکرد، گفت بس دیگه صبح بوشو که وقتی نمیبرد مسابقه. در حدی شد که قهرمانی کشور در بخش تالو حرکات نمایشی در بخش 27 ورزشکار شرکت کرد. اگر خواهران منصوریان در مسابقات جهانی شرکت می‌کردن یه جایی هم خط خوردیم. ببین ما فیلم سفت و سکو زندگیمو پخش شد اونجا، من خط خوردم. آیا اونجا پا شدم برم دعوا بکنم؟ آیا در اونجا اومدم مثلا فدراسیون باشو رو بزنم؟ نه. خیلی وقت خط خوردیم ماها. به خاطر فیلم سفت و سکو خط خوردی؟ نه، در فیلم سفت و سکو که زندگی ما داشت ساخته میشد، تصمیم سرمربی یه دفعه منو خط زد، سهیلا رو خط زد، 2 نفر خط خورد. یعنی اتفاقی بود دیگه. یعنی اون موقع ما اومدیم ما یه دعوا بکنیم، ما یه بحثی بوده. در پارسال سهیلا 2 سال پیش 3 سال پیش سهیلا منصوریان خط خورد. در مثلا تا 2023 سهیلا خط خورد. در قبلش در مسابقات جهانی سهیلا منصوریان با 37 سال سن اولین طلای جهانیش 2025 گرفته. یعنی چند بار خط خورده که 2025 اولین بار رفته مسابقه. من بگم که خواهر منصوریان هم جای خط خوردن، چون 3 تا خواهر بودن. همه میگفتن خب برای چی 3 خواهر یه خانواده ببریم؟ این خط میزد یه بار اینو میرفت، یه بار اون میرفت، یه بار پاسوز هم دیگه هم شدیم، یه جایی با هم دیگه رقیب هم شدیم. و نبوده که ما خواهرا بگیم که خب ما الان قوی هستیم، قدرتمندیم، معروفیم، فقط ما بریم مسابقه. ببین نمیخوام حرفتو قطع کنم ولی میخوام بیایم صفحه آخر با هم دیگه حرف بزنیم. ما شروعمون هم از همون اتفاق جنجالی بود، ولی شهربانو خیلی صادقانه دارم بهت میگم، این که اصلا قراره
این گفتگو رو گذاشتیم، من شنیدم که تو اومدی اینجا، میخوام صادقانه بدونی که اصلا برای چی دوست داشتم که با هم دیگه حرف بزنیم. این تصمیم تو رو میدونستم و دوست دارم تمام تلاشم رو به عنوان یه برنامه ساز بکنم که تو از تصمیمت منصرف بشی. میدونی؟ یعنی من به عنوان یک ایرانی و تو به عنوان یک ورزشکاری که این همه افتخار برای مملکت ما آوردی، حداقل میتونم یه تلاش بکنم که این مسئله حل بشه. تو میگی که وزیر ورزش باید این کارو بکنه، میگم آقای دنیا مالی باید این قضیه رو شما حل کنید. هر گونه تن شکست، من نمیدونم بین شما چه اتفاقی افتاده. توی یک برنامه هم که ما نمیتونیم یک طرفه روایت کنیم. شما روایت خودتو داری، فدراسیون روایت خودشو داره. هر آن چیزی که بوده، اگر بخواد نتیجهش این باشه که تو از مملکت بری، پناهنده بشی و با پرچم جای دیگری بازی بکنی، این یک ضرر مطلق برای مملکته. تو یه سرمایه‌ای برای این مملکت دیگه. تو با پول این مملکت، خودت میگی من با پول این مملکت شدم شهربانو منصوریان. خواهران منصوریان پرواز کردن، اوج گرفتن، لیاقت خودشون هم بوده، تلاش کردن، از کمترین امکانات شروع کردن، اومدن و به هر حال به یه جایی رسیدن که ما امروز برند خواهران منصوریان رو برای ایران داریم. رئیس جمهور باید حلش کنه، وزیر ورزش باید حلش کنه، بزرگای وشو باید حلش کنن، من نمیدونم کی، ولی از این تریبون میگم این مسئله باید حل بشه. اینکه ما فردا یه تیتری بخونیم که شهربانو منصوریان به فلانجا پناهنده شد، این مخالف هر گونه جذب حد اکثری و دفع حد اقلیه. چرا ما باید یه قهرمانمون رو از دست بدیم؟ و من پیشنهادم به تو اینه، خواستم از تو اینه که من میگم این راه غلطیه. با تمام کم لطفی هایی که در روایت تو میگی که به من و خواهران منصوریان شده، من اینو راه درستی نمیبینم. شهربانو تصمیم تو اینقدر صفر گرفتی؟ خب تصمیم میگم که خیلی وقته روش دارم فکر میکنم و اینکه برای من سخته. تو کشوری زندگی میکنم که زبون این کشور رو بلدم و هر جای دنیا که برم، حتی بدون پول باشم، حتی برم سیستان و بلوچستان، همه منو میشناسن، فوری دعوتم کنن خونم بدون که 1000 تومان پول داشته باشم. آدم دلش نمیخواد کشوری که اینقدر مردم دوستش دارن ول کنه بره. ولی وقتی به یه جایگاه میرسی که هیچکی براش مهم نی توی ورزش. من دارم از جامعه خودم صحبت میکنم، جامعه ورزش هیچکی براش مهم نی، بزرگتری نداره و کسی براش مهم نی. اتفاقا میفته. رسانه همون روز میشه کل رسانه‌هایی که تا دیروز میزدن شهربانو منصوریان طلا گیره به به چه یه دفعه بیان برخلاف من بشن. چرا برخلاف من؟ چون همه‌شونه آقای صدیقی دعوت کرد، کارت هدیه بهشون داد و برای من خبر زدن. اون چیزی که ایشون می‌خواست برای زدن، اون چیزی که من می‌خواستم نزدن. این اینستاگرام ببین ما رو اینو که ببین این قابل اثبات نیست. من نه خب من بوده. من 10 نفر هستن که حاضرن جای اسمشون نیاد رسانه میگن همون روز ما رو دعوت کردن. نه جای اسمشون نیاد یعنی حاضرن بیان در دادگاه میان بدن. شهادت. خب توی همچین اتفاقی افتاده. من میگم با تمام این جریانات، من میگم با تمام نامهربانی هایی که در حق تو شده است، اگر قرار باشه این منجر به این بشه که تو از مملکتت بری وزیر پرچم دیگری مبارزه بکنی، این ضرر مطلق برای ما ایرانی هاست. من تمام تلاشم رو میکنم از این تریبون که تو نری. اینجا وسط راه تونستم بهت برسم. اتفاقی بوده یا نه؟ آره این اتفاقی بوده. مثلا تو ایران ما تو ایران اصلا قرار بود ما تو ایران با هم دیگه تو ایران مصاحبه کنیم. بله یه دفعه اینجا ترکیه. این که یه دفعه قضا و قدر و قسمت ما رو برسونه به اینجا. شاید در نیمه راهی که تو کوله پشتی تو بستیم و خوردیم به تور هم دیگه. ولی من دارم میگم که اون افتخارهایی که تو برای ایران آوردی و راجبش الان داری حرف میزنی، 6 تا مدال من آوردم، من تا 10 سال دیگه میتونم مبارزه کنم، چرا این باید زیر یه پرچم دیگه باشه؟ به خاطر اینکه 4 تا مدیر با تو بد برخورد کردن یا یه جاهایی هم اصلا تو اشتباه کردی. من میگم نتیجه این از دست دادن خواهران منصوریان علل خصوص شهربانو نباید باشه. نظرت عوض کن. نظرتو عوض کن واقعا.
من تمام تلاشمو میکنم که تو نظرتو عوض کنی. همینجا میگم آقای دنیا مالی، بزرگ ورزش شما هستی، مسئولیت ورزش آقای دنیا مالی شما الان داری. شما باید تلاش کنی که شهربانوی منصوریان ها از این ورزش کوچ نکنن و برن به هر شکلی که شده. میشه روش فکر کرد. باید روش فکر کنی. آخه چرا تو باید هم مملکتت بری؟ من میگم همه اونهایی که از این مملکت رفتند هم باید برگردن به مملکتمون. بعد یه دفعه الان بگیم نه یه قهرمانمون رو از دست بدیم. همه اسامی که تو آوردی اینا سرمایه این مملکتن. هر نگرشی که دارن، هر جوری که دارن فکر میکنن، بله کسی که مسئول حفظ این قهرمان هاست دیگه. پس مسئول چیه؟ مسئول ورزشه دیگه. بله. باید تو رو نگه داره، حتی اگر شده منت تو بکشه، حتی اگر شده یه جاهای اون کوتاه بیاد و با تو را بیاد. تاریخ ورزش رو که نمیشه پاک کرد. اینکه تو چه افتخارهایی آوردی. من تو رو بی تقصیر نمیدونم. من در همون روایتم پشت صحنه به تو گفتم من تو رو در اون من وقتی دیدم تو نمیدونم دوربین و کندی و حمله کردی، من همه اینها رو بهت گفتم که تقصیر تو رو تا چه اندازه میبینم. اما دارم میگم نباید این باعث بشه که تو قهر کنی و از مملکتت بری زیر یه پرچم دیگه. این پایان خوشایندی برای شهربانو منصوریان نیست. شهربانو چیکار کنم که تو بگی من از این تصمیمم منصرف شدم؟ خب میگم که همه برمیگرده به اون دلخوری ها، اتفاقا که افتاده. تو هم باید تلاش کنی که حلش کنی. من خیلی تلاش کردم. هیچ کی اندازه من، هر کی بگه دروغ گفتم، این وزارت ورزش همشون در جریانن. 0% از طبقه اول وقتی صبح میرفتم نهار من توی طبقه پایین نهار میرفتم، نهار پایین میخوردم. دیگه ساعت 3 میرفتم اونجا پایین غذا میخوردم. و هر روز پیش از آقا هستی آقا حراست، من چند بار اومدم پیش شما، معاون وزیر، من چقدر اومدم توی در آسانسور، من هم 2 تا معاون وزیر رو دیدم هم حراست کلی که اومدن گفتن آقا ما تلاش می‌کنیم. گفتم آقا من 2 سال محروم شدم، 4 روز جام جهانی دارم، میخوام به جام جهانی برسم، چیکار کنم؟ اینا اینجوری کاری کردن. خیلی رفتم. وقتی دیدم یه جایی میری هر روز و دیگه آخری دیگه راه نمیدم بالا، دیگه میخوای بری میگه خب کجا میخوای بری؟ دیگه من راه نمیدادم وزارت. میگفتم بو کدوم قسمت کار؟ میگفتم دبیرخونه. بعد الکی بمونه دبیرخونه میرفتم دفتر معاون وزیر. 3 بار رفتم دفتر خود وزیر، گفتم آقا یه وقت میخوام با وزیر جلسه داشته باشم. گفتن امروز صبح، هفته دیگه زنگ میزنیم. هفته دیگه 3 ماه طول کشید که آخر رسید دوربین کنده شدن. و من قبلش تلاش کردم که نرم یه کشور باز هم بعد اومدم گفتم آقا، بعد اومدم تمام فکرامو کردم، گفتم آقا بس برم. وقتی توی کشوری دیگه تو آقا تو رو نمیخوان، زور که نیست که توی کشور نمیخوان تو هرشون مسابقه، نمیخوان تو حریف بازیکن پرورش بدی. در حال حاضرم دارن برای کسب و کارهای ما هم مختل ایجاد میکنن. یعنی چرا بیان باشگاهی که به نام من واقعا میخوام به آقای دنیا مالی بگم در وزارتخونه چه خبره. در وزارتخونه امور باشگاهاتون زنگ زده به جایی گفته که آقا مجوز خواهر منصوریان رو باطل کن. چرا؟ مجوز من آماده، تکمیل آماده شده، تیکش هم خورده، پیام اومده مجوز شما ثبت شده. اولا گفتم حراست، زنگ زدم حراست، گفت به خدا خانم منصوریان جلسه‌ام داشت، گفت خدا سر شاهد من این کارو نکرد. خیلی آدم مجوز ما رو تحویل نمیدن، یعنی مجوز باشگاه ما رو تحویل نمیدن، در صورتی که پیام اومده تایید شد. شما بیاین از جاهایی که دارین سوء استفاده کنین، شاید وزیرم ندونه همین موضوعه، بیاین زنگ بزنید باشگاه ما رو، خب من سرمایه کار نمیکنه. من الان باشگاه میخوان کنسل کنم، 20 میلیارد سرمایه مورد ندارم، 20 میلیارد برنامه کشور دیگه، منتم هم دارن، نوکرم هم هستن، میگن آقا پاشو بیا. از همین حالا ترکیه میخوای فردا جلسه بذارم با رئیس فدراسیون وشوش، شما بیا باش صحبت کن، ببین چقدر با من قرار داد. آقای محسن احمدی هماهنگ کرده من برم پیششون. من الان ترکیه اومدم، یه دلایلم همینه. الان فردا میخوام برم جلسه، شما بیا صحبت کنید چقدر با من قرارداد می‌بندن که بیام اونجا فقط مربیگری کنم. قول میدم مربیگری میکنم، هر بازیکنی وشو توی مسابقات جهانی به ترکیه خورد به باز می‌نویسم امضا میکنم، چون من قلق بلدم. من بلدم با بازیکن ایرانی جوری بازی کرد. من بلدم بازیکن بسازم که بازیکن ایرانی رو بزنه.
همین الان الان یک قرار دادم شما فردا تشریف، الان ترکیه دیگه، فردا تشریف بیاریم بریم اونجا صحبت کنیم. چقدر غم انگیزه برام. ممنون که به برنامه ما اومدید. ممنون که به برنامه ما اومدید. ولی به حرف‌های آخر شهربانو منصوریان انقدر برام غم انگیزه که حتی دوست ندارم که گوش بدم. اینکه ما اینگونه ثروت‌های مملکتمون رو از دست بدیم، اونم توی این موقعیت. من نه آدم ورزشی ام، نه برنامه‌مون برنامه ورزشیه. ما به عنوان یک برنامه، به عنوان یک رسانه، یک وظیفه‌ای داریم. نتونستم خودم رو راضی کنم نسبت به این مسئله بی تفاوت باشم. مقابل در واقع خواهران منصوریان قرار گرفتم، ازشون خواهش کردم که بیان با هم یه گفتگویی بکنیم. گفتم شاید برنامه ما بتونه توی حل این ماجرا یه قدمی برداره، اون هم صرفاً به دلیل اینکه ما شهربانو منصوریان رو از دست ندیم. نبینیم که یک ایرانی مربی یک تیم دیگری شده زیر یه پرچم دیگه و با کشور خودمون مبارزه میکنه. این صحنه تلخیه. بارها در ورزش ما اتفاق افتاده ولی هیچ کدوم ازش راضی نبودیم. میتونستیم ببینیم که پرچم کشورمون، میتونستیم ببینیم که ورزشکار ما مدال طلا روی گردنشه، افتخارش مال ما ایرانی هست و دقیقاً نقطه مقابلش روی داده. هیچ کدوم از دیدنش خوشحال نشدیم. اصل ساختن این برنامه اونم به شکل کاملاً هول هولکی صرفاً برای این بود که ما به عنوان یه برنامه بتونیم این قدم رو برداریم. امیدوارم که بعد از پخش این برنامه واقعاً یک گفتگو از شهربانو منصوریان، خواهران منصوریان داشته باشیم که از این تصمیمشون منصرف شدن. ایران خونه ماست، متعلق به ماست و من به شخصه تمام تلاشم رو میکنم که هر ایرانی که این خونه رو ترک کرده به این خونه برگرده و هیچ ایرانی این خونه رو ترک نکنه. حالا اینکه اون ایرانی یک قهرمان باشه مثل خواهران منصوریان. ممنون که برنامه ما رو دیدید. خدا نگهدار.